سیب زمینی معمولی یا سیب زمینی شیرین، کدوم مفیدتره، کدوم مضرتره؟ کدوم باید بیشتر مصرف بشه، کدوم کمتر؟ کسانی که میخوان رژیم غذایی سالم بگیرن و یا کاهش وزن داشته باشن، خوردن کدوم یک از این دوتا پیشنهاد میشه و باعث کاهش وزنشون میشه؟ الان میبینیم که خیلی ها خوردن سیب زمینی رو به عنوان یه رژیم غذایی سالم معرفی میکنن و حتی برای کاهش وزن میگن که سیب زمینی بخورید چون یه غذای گیاهیه و در واقع برگ برنده است برای کاهش وزن، در حالی که خانم باربارا اونیل راجع به همه مواد غذایی توضیح میده که هر کدوم از اینها چه واکنشی تو بدن ایجاد میکنه و کدومش سالمتره و اصلا کدومش رو باید بیشتر مصرف کرد و با چه روش‌هایی اینها باید پخته بشن و خورده بشن. درباره سیب زمینی معمولی و سیب زمینی شیرین هم خانم باربارا اونیل در کتابش توصیه میکنه که مصرف سیب زمینی معمولی یا همون سیب زمینی سفید رو محدود بکنید. درسته که هر دوتای اینها به عنوان غده‌های نشاسته زیرزمینی شناخته میشن، ولی در واقع از یک خانواده نیستن. سیب زمینی معمولی 18% کربوهیدرات نشاسته‌ای داره و فقط 2% کربوهیدرات غیر نشاسته‌ای داره. شاخص گلیسیمیک بالایی داره، یعنی وقتی وارد بدن میشه به سرعت قند آزاد میکنه و این باعث بالا رفتن ناگهانی قند خون میشه و وقتی که قند خون به صورت ناگهانی بالا میره، انسولین بیشتر ترشح میشه برای اینکه بتونه قند اضافه رو وارد سلول ها بکنه و این باعث میشه که سطح قند خون به صورت نوسانی بالا و پایین بره، یعنی نوسانات سطح قند خون رو در بدن به شدت تحت تاثیر قرار میده و در طول مدت، یعنی در طولانی مدت مصرف سیب زمینی زیاد باعث مقاومت به انسولین و در نهایت ایجاد دیابت نوع 2 میشه. و به همین دلیل برای افرادی که پیش دیابت و دیابت دارن، قند خون بالا دارن و یا کبد چرب دارن، خوردنش به صورت خیلی محدود توصیه میشه، یعنی در هفته مثلا 1 تا 2 بار توصیه میشه. ولی برای افرادی که سالمن و هیچ کدوم از این بیماری ها رو ندارن هم باز خوردنش باید محدود باشه، ولی میتونن مثلا در هفته 2 تا 3 بار مصرف بکنن. و همینطور سیب زمینی معمولی چون نشاسته مقاومی داره، این نشاسته به طور کامل در بدن هضم نمیشه و مدت زمان زیادی طول میکشه برای هضم شدن و این باعث ایجاد مشکلات گوارشی در خیلی از افراد میشه، باعث ایجاد نفخ، سوء هاضمه و یبوست در خیلی از افراد میشه، مشکلات روده پیدا میکنن خیلی از افراد، کسانی که زیاد سیب زمینی مصرف میکنن. و به همین دلیل توصیه میشه که خوردن سیب زمینی معمولی برای افرادی که پیش دیابت و دیابت دارن، قند خون بالا دارن و یا کبد چرب دارن به صورت محدود مصرف بشه، یعنی هفته 1 تا 2 بار مصرف بشه. ولی افرادی که سالم هستن، این مشکلات رو ندارن، اونها هم به صورت محدود مصرف کنن به خاطر اینکه دچار این بیماری ها نشن. در حد مثلا 2 تا 3 مرتبه در هفته از این سیب زمینی معمولی میتونن استفاده کنن. ولی برعکسش خانم باربارا اونیل توصیه میکنه که سیب زمینی معمولی درسته که برای بدن، برای داخل بدن خیلی مناسب نیست، خیلی غذای سالمی نیست، ولی در عوضش برای التهابات خارجی بدن مثل ورم دست، ورم انگشت، ورم پا، ورم دست، هر قسمتی از بدن که قرمز میشه یا ورم میکنه، بعضی وقتا دیدید مثلا به یه جایی میخوره ورم میکنه، یا یه تیغی میره توی دست و پای آدم ورم میکنه، درد میگیره، متورم میشه و حالت عفونی پیدا میکنه. به جای مصرف آنتی بیوتیک در این زمانهایی که دست، پا و یا جایی از بدن به علتی قرمز یا متورم شده و یا حتی عفونی شده، میتونید سیب زمینی رو رنده بکنید، روی یک پارچه‌ای بذارید، قشنگ پخش بکنید، پارچه رو ببندید، روی اون قسمت شب بذارید بمونه تا صبح، روشو ببندید و صبح که بلند میشید این ورمش برطرف میشه. اگر خیلی زیاد باشه باید چند بار این کارو بکنید، بستگی به اون مقدار ورم قرمزی و یا عفونی شدن داره.
و یه کاری که قبل از این کار باید بکنید اگر جایی ورم کرده عفونی شده، 2 تا ظرف، یکی آب گرم یکی آب سرد داشته باشید، آب خیلی سرد. به مدت 3 دقیقه در آب گرم فرو کنید اون انگشتتون رو و بعد به مدت 30 ثانیه در آب سرد. دوباره 3 دقیقه در آب گرم، 30 ثانیه در آب سرد. 3 مرتبه 4 مرتبه این کار رو انجام بدید و بعد اون ضماد سیب زمینی رنده شده رو روی انگشتتون ببندید، بذارید تا صبح بمونه. این باعث میشه که اون ورم و عفونت داخلش به کل از بین بره، دیگه نیازی به خوردن آنتی بیوتیک ندارید. حالا سیب زمینی شیرین. اصلا میدونید که سیب زمینی شیرین به صورت خام اصلا شیرین نیست. اون شیرینی اصلش در حین پخت ایجاد میشه، یعنی بستگی به شدت و زمان پخت داره. هرچی که این شدت حرارت کمتر باشه و زمان پخت طولانی تر باشه، سیب زمینی شیرین تر میشه، شیرینیش بیشتر میشه. سیب زمینی شیرین برعکس سیب زمینی سفید شاخص گلیسیمیک پایین تری داره، به این معنی که جذب قندش خیلی آروم و آهسته در بدن ایجاد میشه و سطح قند خون رو به صورت کنترل شده‌ای در بدن انجام میده و این باعث میشه که بدن نیاز به انسولین کمتری داشته باشه و اون خطر مقاومت به انسولین و دیابت در افراد کاهش پیدا کنه. خوردنش برای افراد دیابتی، پیش دیابتی، قند خون بالا و کبد چرب توصیه میشه، ولی اون هم به مقدار مناسب، نه بیش از حد. برای افرادی که نیاز به کاهش وزن دارن و یا نیاز به اینکه قند خونشون رو پایین بیارن، سیب زمینی شیرین بسیار براشون مفیدتر از سیب زمینی معمولیه. حالا سوال اینجاست که چرا سیب زمینی شیرین مفیدتر از سیب زمینی معمولیه؟ خانم اونیل توضیح میده که وقتی این 2 تا سیب زمینی رو زیر میکروسکوپ تماشا میکنی، سیب زمینی شیرین چون شاخص گلیسیمی پایینی داره، فیبر قوی‌تر و محکم‌تری داره و خیلی آهسته و به تدریج گلوکوز آزاد میکنه، ولی سیب زمینی معمولی چون شاخص گلیسیمی بالایی داره، فیبر خیلی ضعیف و شکننده‌ای داره و خیلی سریع گلوکوز رو آزاد میکنه. دقیقاً مشابه گیلاس و موز. گیلاس هم مثل سیب زمینی شیرین شاخص گلیسیمی پایینی داره، ولی موز مثل سیب زمینی معمولی شاخص گلیسیمی بالایی داره و اینها ارتباط داره با ساختار نشاسته‌ای اونها. و دلیل دیگه‌ای که سیب زمینی شیرین مفیدتر از سیب زمینی معمولیه اینه که فیبر بالایی داره که باعث سلامت دستگاه گوارش و کاهش وزن میشه، آنتی اکسیدان قوی داره، ویتامین C زیادی داره که به تقویت سیستم ایمنی بدن کمک میکنه، خواص ضد التهابی داره که التهابات رو در بدن کاهش میده، از آسیب سلول ها و بافت ها جلوگیری میکنه، به سلامت چشم و سیستم ایمنی بدن هم کمک میکنه. فکر میکردم سیب زمینی شیرینیش به خاطر قند بالاشه و باعث چاقی میشه، در حالی که بعداً فهمیدم برعکس، سیب زمینی شیرین باعث کاهش وزن میشه و اون قندش در حین پخت ایجاد، یعنی اون شیرینیش نه قندش، در حین پخت ایجاد میشه، چون سیب زمینی شیرینیش در واقع توضیح دادم که گلوکوزش اصلا باعث بالا رفتن قند خون و ترشح انسولین زیاد نمیشه، دو بعدن خیلی مفیده. راهکارم برای پختش هم اینه که سیب زمینی رو، چه سیب زمینی معمولی و چه سیب زمینی شیرین رو، مخصوصا سیب زمینی معمولی اگر میخواید استفاده بکنید، حتما 24 ساعت قبلش با همون پوست توی آب بذارید بمونه، خیس بخوره و بعدا اون رو به صورت آبپز یا بخارپز یا به صورت باربیکیو یا توی فر بپزید بخورید. اصلا به صورت سرخ کرده استفاده نکنید چون ضررش رو چندین برابر میکنید. و سیب زمینی شیرین رو هم همینطور به صورت آبپز، بخارپز، توی فر و یا باربیکیو بپزید و مصرف بکنید که خاصیتش چند برابر میشه و فایده خیلی زیادی داره برای سلامت کل بدن.
پس اینجا فهمیدیم که سیب زمینی شیرین باعث درمان التهابات بدن از درون میشه و سیب زمینی سفید باعث درمان التهاب‌های خارجی بدن میشه. جایی که بدن ورم کرده و قرمز شده یا عفونی شده، مثلا انگشت جایی عفونی شده، شما میتونید اون ضماد سیب زمینی رو که خودتون با رنده کردن درست میکنید با اون درمانش بکنید بدون نیاز به آنتی بیوتیک. امیدوارم که همیشه سالم و سلامت و تندرست باشید، شاد و خوش باشید. خدا نگهدار همتون.